بازی شد 1-1. یک بازی را جنایت برده، یک رم زاکر، یک اسکور هم در 9 را جنایت. سوم بازیه. نشد از گفت نشد مگه با کل که باشه مور صبر اسکور 2-1. سانتیاگو 2 جنایت 1 زاکر 2 خدت متشكل خود نون نمبر سانجو ده نو فوق كده كده آفرین اسکور شد 2-2. جنایت هم 2، زاکر هم 2. بازی هم است 1-1 برابر. نام خدا عبدالعزیز آفرین قوی آدم زار قوی آدم یا سر میره زمون موی دیگه چهارم آدمی هیت بلای ماشاءالله زاکر اسکور 4-2 بلای تو. آی بلای هیت بلای تو. 4-4. شما رو خونه میگم آفرین آفرین آدم های از مره شباش آفرین آدم 5-4. آیا میگم بالای ما برای چی اینجا استایی این دفعه شاید بخوره
شش و چهار. جنایت 6 زاکیر 4 حالا تو دیر نی دیگه ما از این طرف موگم دیگه بلدیت آفری بلایت زاکیر 8 جنایت 5 یعنیش حساب کردی پیشنا بازی یاد است یک بازی بکلی خورده ما گفتم که بازی خلاص میگن نه بربری مافتم سایه ما استادم شدم ما گفتم که مثل خلاص بازی خلاص باید وقت دوباره چنگم والله شيء المرة كم مخرج داري شش زاکیر 8 جنایت 6 no. زاکیر 8 جنایت 6 8 و 6 بلای تو اوید بلای ماشاءالله زاکیر بازی دوم را زاکر برد بازی شد 2-1 زاکیر 2 بازی برده جنایت 1 نخوردم که توار کدلی اونجا استش یه نفر هستی که باید این دفعه بنده نام خبری هم بود نو بوز دو هاید بلای تو پیشیدن دویش زده زاکر لاله چلاب دادن سنگ پشت ده خلاص
ایت بلایت اعلان کو بلایت जाकिर से हाजी नायत सिफर دارو نشانر میدوسه مشاو نوسه مشا نوسا آفرین بدی بور گیری دیگه نوسه هذا نمبر نداشت نوسا كده سيد آسف در insandan alet kirayı baridir. Versinnom. نه 4-2 जाकिर 4 हाजी नायत 2 स्कोर 4-2 5-2 بلاش يا اخي سيء. شاشدو हाजी नायत 2 बाजी हम 2 या गस्ता 2 बाजी जाकिर खुर्दा एक बाजी हाजी नायत ایت بلاش माशाल्लाह जाकिर 8 हाजी नायत 2 माशाल्लाह हाजी नायत स्कोर 8-4
حاجی نایت 4 زاکیر 8 4 و 8 سکور. هایت بلایت تو بازی سیومی را زاکر پورا کرد 2 و 4 زاکر 3 بازی رو برده حاجی نایت 1